واقعا خیلی جذاب شده، اما این چیزی رو تغییر نمیده. من خیلی ازت ناراحتم. چرا نباشم؟ تو این همه مدت نه به هم زنگ زدی نه به تلفنم جواب دادی. ولی منو ببین، همه ی حرفاتو یادمه. اینو نمیدونم که تو تقدیرم هستی یا نه، ولی میدونم به دلم خیلی نزدیکی. هی، نبینم دیگه اینجوری به هم نگاه کنی. اگه جرأت داری از عکس بیا بیرون. سلام خوشتیپ. چرا نیومدی فرودگاه؟ وقتی دوستت بعد این همه مدت میاد نباید ازش یه استقبال کوچیک بشه؟ و اگه یه غریبه بدون اجازه بیاد و وارد اتاقت بشه باید با اون چی کار کرد؟ باید دستشو بگیرم و از اتاق بیرونش کنم، درسته؟ روحا، تو میخوای منو از اتاق بیرون کنی؟ من تو رو خفه میکنم. به به، شما یه جوری با هم دارین برخورد میکنین انگاری که خیلی صمیمی. روحام دیدی؟ فزه چقدر زیبا و بزرگتر شده. خیلی ممنون از تعریفتون عمه، ولی من از روحام انتظار چنین تعریفی رو داشتم، اما ایرادی نداره. تو که روحامو میشناسی، اون این چیزا رو به زبون نمیاره. اصلا شبیه تو نیست. شما که میدونین عمه که من به تعریف کردن با صراحت اعتقاد دارم.